بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و اصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان الی یوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه شگفتی های آفرینش. دوستا، برنامه گذشته ما در رابطه به خورشیدهای هستی بود که به او اشاره کردیم و او موضوع را خدمت شما بیان کردیم. امروز یک موضوع دیگر است که به نام چاله های فضایی یاد می شود، او را خدمت شما عرض می کنیم. چاله های فضایی. ببینین، جهانی که ما انسان ها در زندگی می کنیم خیلی یک جهان بزرگ و پهناوری هست و این جهان دارای اسرار عجیب و غریبی هست که تا حال ما انسان ها نتوانستیم اون را درک بکنیم یا اون را پی ببریم. ولی هست، هر چیز خداوند متعال در این جهان با این زیبایی و با این شگفتیش آفریده هست. هم زیبایی دارد و هم شگفتی دارد. ولی شما ببینید بعضی انسان ها فکر میکنن که اسلام دین است که ما باید از جهان دور باشیم، گوشه‌نشین باشیم و هیچ با جهان رابطه نداشته باشیم. این چی است؟ میگه این جهان هست. بعضی مردم تصور یا فکر میکنن. یعنی اسلام به معنی است که یک گوشه‌نشینی انسان اختیار بکند، نه به جهان رابطه داشته باشد و نه به کائنات الهی و نه به مخلوقات دیگری و نه حتی به انسان ها. نه خیر، اشتباه هست. اسلام دین اجتماع هست. اسلام دین علم هست. اسلام دین است که به این جهان مستقیما ربط دارد. دوستا، در قرآن کریم یکی بر ششم حصه قرآن کریم همش در مسائل جهان هست. دوستا، در مسائل جهان هست. درست است، مسائل اولیه یا مسائل ضروری، مسائل ایمانیات هست، مسائل عقیده هست، مسائل توحید خداوند هست. این اصل است، اصل دین هست. ولی در پهلوی از خداوند متعال مسائل علمی را هم در قرآن بیان کرده است. ببینید در جزء اخیر قرآن کریم، در جزء اخیر قرآن کریم هم مسائل در رابطه با جهان هست. نه تنها با جهان است، در رابطه با پایان جهان هست. ببینید در سوره مثلا نبع خداوند متعال چی فرمود؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا وخلقناكم ازواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات الفافا. این همش در رابطه با جهان هست. زمین ما هموار نیافریدیم. علم نجعل مهادا، مهد یعنی به این معنی است که زمین هموار است به خاطر آسایش شما ای انسان ها. والجبال اوتادا، کوه ها را در زمین کوباندیم، یعنی کوبیدیم که زمین به حرکت نیاید و اهتزاز نکند. مثل که قبلا میگه وقتی که زمین آفریده شد، قبل از آفرینش کوه ها زمین یک نوع لرزه‌ای داشت. خداوند کوه ها را میخ کرد در زمین، کوبان تا زمین از لرزش چی باشد؟ در امان باشد و استاد شود. پس ببینین خداوند زمین یاد کرد، زمین جز جهان هست. کوه ها را یاد کرد، کوه ها یک جزی از این جهان هست، مسائل علمی هست. و خلقناکم ازواجا و جعلنا نومکم سباتا، شما را جفت آفریدیم، مرد و زن. خواب بر شما آفریدیم به خاطر استراحت شما، روز آفریدیم به خاطر کار و زندگی شما. و انزلنا من المعصرات ماء ثجاجا و جعلنا سراجا و هاجا، یعنی سراجا و هاجا آفریدیم، یعنی همین آفتاب و خورشید را آفریدیم. و هاجا یعنی شعله دهنده، از وحج گرفته شده. وحج به این معنی است که شعله می دهد، نور می دهد، حرارت می دهد، انرژی می دهد، ویتامین د یا ویتامین دی می دهد. این چیز ای سراجا و هاجا است.
بعد از خدا متعال فرمود که و انزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. ما از چی؟ معصرات میگه اینجا مفسرین میگه که مرادش ابرها هست، که ما از ابرها بالای شما آب را فرو آوردیم، یعنی باران را باریدیم. باران بارید. از چی؟ از ابرها. از ابرها باران میبارد. این چی شد دوستا؟ این کلش جهان شد. حالا بعضی مردم مسلمان که میگوین که نه خیر، اسلام به ساینس تکنولوژی عقیده نداره، دی غلط است. ساینس و تکنولوژی جز دین ماست، جز قرآن هست. قرآن به او اشاره کرده است. ساینس و تکنولوژی چی معنی؟ همین چیزهایی است که انسان ترقی میکند، پیشرفت میکند، در بعد علمی اختراع میکند، ابتکار میکند، چیزهای جدید را میسازد. امروز جهان این انقلاب بزرگ فناوری که در جهان وجود دارد، این در نتیجه ساینس و تکنولوژی هست. این موبایل چی است؟ موبایل خود انسان ساخته است، یک تکنولوژی هست. موتر است، ماشین است، طیاره و هواپیما، این تکنولوژی است که انسان ها او را آفریده است و توسط از او پیشرفت‌ها و این ترقی را اونها به دست آوردن. پس اسلام دین است که به جهان ارتباط داره دوستا. آیات را که خدمت شما عرض کردیم همش مسائل جهان بود. وقتی که این را خداوند متعال بیان میکند، در پهلویش باز پایان جهان هم اشاره میکند. مثلا در سوره تکویر خداوند متعال چی میفرماید؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. اذا الشمس كورت و اذا النجوم انكدرت و اذا الجبال سيرت و اذا العشار عطلت و اذا الوحوش حشرت و اذا البحار سجرت. این پایانی جهان شد. در سوره نبأ خداوند متعال در رابطه به آفرینش جهان اشاره کرد که زمین است، کوهها هست، دریاها هست، آفتاب است. این را خداوند متعال آفریده است. خواب است، شب است، روز است، ابرها هست. این چیزی جهان شد و هر یکی را خداوند متعال به خاطر یک وظیفه خاصی آفریده است. وقتی که جهان به پایان می رسد، خداوند این را هم برای ما بیان نموده است. در سوره تکویر چی شد؟ در سوره تکویر می شد که خداوند دیگه آفتاب می گیرد. تکویر علما میگه که مفسرین مرادش تکویر یعنی نورش گرفته می شود و کوها به حرکت می آید. و اذا الجبال سیرت، یعنی امروز کوها میخ هست ولی روز می رسد که این کوها به حرکت می آید. کالعهن المنفوش، همانند پشم رنگین، یعنی کوها رنگارنگ است. یک کوه سفید سیاه است، سرخ یا قرمز یا رنگ‌های مختلفی هست. همش همانند پشم ها چی می شود؟ به باد می رود، یعنی حرکت می کند و پاش می شود. این چیز پایان جهان هست. و اذا البحار سجرت، دریاها در می گیرد. دریا آب است ولی روزی می رسد که این آب در می گیرد. آب در می گیرد. این پایان جهان هست. در سوره بعدی خداوند متعال سوره انفطار هست. او چی است؟ در سوره انفطار خداوند متعال عین چیز می فرماید که اذا السماء انفطرت و اذا الكواكب انتثرت و اذا البحار فجرت. در سوره تکویر خداوند متعال در رابطه به آفتاب یا خورشید یاد کرد، کوها و دریاها. در سوره انفطار از آسمان شروع شد. اذا السماء انفطرت، یعنی وقتی که آسمان پاره می شود. انفطار پاره شدن می گوید. یعنی آسمان مثل گنبد وار بالای زمین قرار دارد. هیچ تغییر و تبدیلی در او وجود ندارد. هیچ سوراخی وجود ندارد. هل ترى من فتور یا سوراخی یا کدام عیب یا کهنگی وجود دارد؟ نه خیر. آسمان به مو زیباییش که آفریده شده است تا حال موجود هست. ولی روزی می رسد که دو انفطار یعنی پاره می شود این آسمان ها. و در آیه دیگر آمده است که خدا یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب.
خداوند امی آسمان ها را جمع میکند، مثل که ما شما یک ورق یا یک پارچه را جمع میکنیم. این چیز یعنی مرحله است که دیگه جهان به پایان رسید. اذا السماء انفطرت و اذا الکواکب انتثرت. دیگر ستاره هایست که میریزد. انتثار میگه به معنی ریختن هست، مثل آب یا بارش میریزد دیگه، دو موقعیت های خودش نمی باشد، در همون منظومه هایش نمی باشد، در مدارهایش نمی باشد، از مدارشان فرار میکند و دیگر در جایگاه خود قرار داشته نمی باشد، چرا که مسئله تمام شد. حال مسئله چی شد؟ تمام شد. و بعد از فرمود که و اذا البحار فجرت. در سوره تکویر فرمود که و اذا البحار سجرت، در اینجا فرمود که و اذا البحار فجرت. تسجیر به معنی در گرفتن هست، فجرت به معنی انفجار هست، یک نوع انفجار صورت میگیرد. دو یعنی کدام تعارض نیست یا تناقض نیست در بین آیات ها. این همه حالات در روز قیامت چی می شود؟ صورت میگیرد. شاید انفجار باشد، بعد از انفجار تسجیر باشد، یعنی در گرفتن باشد. به این معنی است که تمام این چیزهایی که ما در جهان میبینیم این همش در هم و بر هم میخورد و مثل که در حدیث آمده است خداوند متعال زمین را هموار میسازد که همه انسان ها به میدان حشر در حرکت می باشند و منتظر پرونده های اعمالشان می باشند. مؤمنان به بهشت می روند و کافران به جهنم می روند. این چیز در رابطه به مسائل جهان شد و پایان جهان. هدف ما دوستا که ما مسلمان ها باید معتقد باشیم که قرآن کریم هم کتاب دین هست و هم کتاب زندگی هست، هم کتاب ایمانیات، معتقدات و عبادات هست و هم کتاب علم هست، هم مسائل علمی را برای ما بیان میکند. پس ما باید کمی فکر وسیع در رابطه به دین خود داشته باشیم، در رابطه به کتاب خداوند داشته باشیم. چرا؟ به خاطر اینکه که این جهان خداوند آفرید و این کتاب خداوند نازل کرد. پس ناممکن است که در بین کتاب خداوند و مخلوق خداوند تناقض یا کمی و زیادی وجود داشته باشه. نه خیر، هر دوش جهان هم از آفرینش خداوند است، خداوند او را آفریده است و قرآن هم خداوند نازل فرموده است، کلام خداوند است. چاله های فضایی در رابطه دوستا مسائل خیلی زیادی هست. ما در رابطه به مسائل جهان اشاره کردیم که خداوند متعال این جهان به این شکلی زیبایش آفریده است. امروز یعنی در رابطه به مسائل خورشیدهای هستی که قبلا اشاره کردیم، علما میگوید که امروز خورشیدهایی که حالت تاریک پیدا کردن چاله های فضایی سیاه گفته می شوند. قدرت جذب این چاله ها چنان قوی است که اگر زمین در میدان مغناطیسی آن قرار گیرد حجم خود را از دست داده و به اندازه یک تخم مرغ کوچک می شود. البته همان وزن قبلی را از دست می دهد. یعنی تصور چنین حالت بسیار شگفت انگیز است که زمین به همراه 5 قاره خشک و اقیانوس ها و دریاهای سطح آن که مساحت آن را به خود اختصاص داده است در صورت جذب شدن توسط چاله های سیاه به اندازه یک تخم مرغ کوچک می گردد. حتی دوستا علما میگویند که خداوند متعال این خورشید که او را ما می بینیم، خداوند او را به شکل آفریده است که نقطه مرکزی این خورشید آنقدر حرارتش بیشتر است که اگر همین کره زمین یا زمین در نقطه مرکزی آفتاب یا خورشید پرتاب شود مبدل به بخار می گردد. این زمینی که در این زمین کوه ها هست، دریاها هست، معادن هست، زمین بسیار یک مخلوق بزرگ خداوند است، ولی آفتاب یا خورشید آنقدر قوی و بزرگ هست که اگر زمین در نقطه مرکزی آفتاب هسته آن قرار بگیرد این زمین مبدل به بخار می شود، یعنی همه چیزهایش از بین می رود و به بخار تبدیل می شود. پس مرحله سوم و در واقع نوع سوم خورشید زمان پدید می آید که نور از آن خارج نشده و قدرت جاذبه بسیار شگفت و حرارت بسیار بالای داشته باشد.
در این حالت میگه چی عکس العمل خواهم داشت. اگر حدیث شریف زیرا بخوانیم که به این حقیقت در 1400 سال پیش اشاره داشته است، در ترمذی آمده است که ابو هریره رضی الله عنه از پیامبر صلی الله علیه و سلم نقل فرموده است، فرمودند 1000 سال در آتش دمیده شد تا به سرخی گرایید، 1000 سال دیگر در آن دمیده شد تا سفید گشت و 1000 سال دیگر نیز در آن دمید تا سیاه گشت و کاملا تاریک شد. سبحان الله. یعنی در این حدیث یکی از دلایل نبوت پیامبر صلی الله علیه و سلم است، زیرا ایشان از کجا میدانست که 1000 سال در آتش دمیده شده و قرمز رنگ گشته است. این حدیث عجیبه است. سبحان الله. یعنی خداوند متعال میگه آتش را آفرید تا شکل سرخ را داشت، بعد از 1000 سال بالش سپری شد تا سفید گشت و بعد از 1000 سال دیگه بالش گشت که سپری شد که او به سیاهی تبدیل شد. یعنی 3 مرحله چیست؟ 3 مرحله آتش است. در اینجا میگه یکی از اعجاز رسول صلی الله علیه و سلم یا معجزاتی که خداوند به او داده بود این مسائل علمی هست، ولی پیامبر صلی الله علیه و برای ما بیان نموده است و امروز علم ایره ثابت نموده است. این مسائل علمی را علم ثابت نموده است. پس پیامبر صلی الله علیه و سلم ایره از وحی خداوندی برای ما بیان نموده است. وقتی که بعضی مسائل علمی را ما در رابطه بحث میکنیم یا مثلا او را در قرآن کریم یا در حدیث میخوانیم، به این معناست که این همش وحی خداوندی هست. یعنی پیامبر صلی الله علیه و سلم علم نداشت این رابطه، به این چیزها نمیفهمید، ولی خداوند این علم برش داد، این وحی را بالایش نازل فرمود تا برای امتش این مسائل چی بکند؟ بیان بکند. پس آسمان ها و هر چی در آن است، از جمله کهکشان ها، گازها، ستارگان، سیارگان، برجها، دنباله‌دارها و خورشیدها و ماها و زمین و هر چی در آن است، از جمله کوهها، دشتها، دریاها، رودها، ماهیها، پرندگان، گیاهان و گلها، جانوران، شب و روز و خورشید و ماه، انسان با خلقت و سرشت و هیکل و اعضا و همسر و فرزندانش همه بر وجود خداوند دلالت دارد و به سوی او رهنمود می شود و از کمال او ظهور صفات در پدیده خبر می دهند. پس این همه مخلوقات خداوند با این زیبایی و با این بزرگی آفریده است تا انسان متوجه بسازد که ای انسان تو باید در این جهان زندگی بکنی و در این جهان باندیشی تا خالق جهان بشناسی، به او ایمان بیاری و به طاعت و بندگی از او بپردازی تا رستگار دارین شوی. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.